سلام به همه دوستان و همراهان عزیز. امروز ما به یکی از آثار مهم تاریخ ایران سفر خواهیم کرد و با یکی از شخصیت‌های بسیار تاثیرگذار در شکل‌گیری تمدن ایرانی آشنا می‌شویم. دیاکو، نخستین پادشاه ایران که توانست تغییرات اساسی در ساختار سیاسی و اجتماعی این سرزمین به وجود آورد. برای درک بهتر دستاوردهای دیاکو باید به شرایط اجتماعی و سیاسی ایران در دوران پیش از ظهور او نگاه کنیم. در قرن هشتم پیش از میلاد ایران سرزمین وسیعی بود که از گروه‌ها و قبایل مختلف تشکیل شده بود. هر قبیله نظام سیاسی و اجتماعی مختص خود را داشت و اتحاد میان آنها بسیار محدود بود. نبود یک حکومت مرکزی باعث می‌شد که مردم با مشکلاتی همچون ناامنی، عدم ثبات و نبود عدالت اجتماعی مواجه شوند. این چالش‌ها زمینه‌ساز ظهور شخصیتی چون دیاکو شد. دوران زندگی و شخصیت دیاکو یکی از رهبران برجسته قبیله ماد بود که در منطقه‌ای نزدیک به کردستان امروزی سکونت داشتند. او به دلیل توانایی‌های رهبری، عدالت‌خواهی و قدرت تصمیم‌گیری از دیگران متمایز بود. گفته می‌شود که او قوانینی وضع کرد که پایه‌گذار نظم و امنیت در میان مادها شد. این قوانین باعث افزایش اعتماد مردم به او شد و به مرور زمان دیاکو به عنوان رهبر محبوب مادها شناخته شد. تأسیس حکومت ماد و پادشاهی دیاکو یکی از مهمترین نقاط عطف در زندگی دیاکو تصمیم او برای ایجاد یک حکومت مرکزی بود. در آن زمان اتحاد میان قبایل مختلف یک چالش بزرگ به شمار می رفت. اما دیاکو توانست با مهارت‌های دیپلماتیک و توانایی‌های مدیریتی خود قبایل پراکنده ماد را متحد کند. او اولین حکومت مرکزی ایران را بنیان نهاد و خود را به عنوان نخستین پادشاه این سرزمین معرفی کرد. حکمتان یا همدان امروزی به عنوان پایتخت حکومت ماد انتخاب شد. این شهر نقش مهمی در توسعه سیاسی، اقتصادی و فرهنگی مادها ایفا کرد. دیاکو تلاش‌های زیادی برای ایجاد یک حکومت پایدار انجام داد و توانست قوانین منظم و ساختارهای سیاسی کارآمدی ارائه دهد. دستاوردهای فرهنگی و تمدنی حکومت دیاکو تنها در زمینه سیاسی موفق نبود، بلکه زمینه‌ساز پیشرفت‌های فرهنگی، اجتماعی و اقتصادی نیز شد. ایجاد امنیت و ثبات در جامعه به مادها امکان داد که به توسعه کشاورزی، تجارت و هنر بپردازند. این پیشرفت‌ها پایه‌گذار تمدنی بود که بعدها توسط سلسله‌های دیگر ایرانی از جمله هخامنشیان ادامه یافت. میراث و تأثیرات دیاکو. میراث دیاکو نه تنها در تاریخ ایران بلکه در تاریخ جهان نیز اهمیت ویژه‌ای دارد. او نخستین کسی بود که توانست مفهوم وحدت ملی و حکومت مرکزی را به ایرانیان معرفی کند. سلسله مادها به مدت یک قرن دوام آوردند و پس از آن توسط هخامنشیان جایگزین شدند. اما اثرات و دستاوردهای دیاکو همچنان در طول تاریخ ایران مشهود است. اگر شما علاقه‌مند به دانستن جزئیات بیشتر درباره دیاکو و دیگر شخصیت‌های تاریخی هستید، حتما نظرات خود را با ما به اشتراک بگذارید و ویدیوهای دیگر ما را دنبال کنید. ممنون که با ما همراه بودید.